البرز بالا رفت و از پی او پرده های اشک پی در پی فرود آمد. بست یکدم چشمهایش را امون و روز، خنده بر لب غرق در رویا. کودکان با دیدگان خسته و پیجو در شگفت از پهلوانی ها، شعله های کوره در پرواز، باد در غوغا. شامگاهان راه جویانی که می جستند روی قله ها پیگیر باز گردیدند، بینشان از پیکر آرش با کمان و ترکشی بیتی. آلی آلی جان خود در تیر کردارش، کار صدها صد هزاران تیغه شمشیر کردارش. تیر آرش را سوارانی که میراندند بر جیهون، به دیگر نیم روزی از پی آن روز نشسته بر تناور ساق گردویی فرو دیدند و آنجا را از آن پس مرز ایران شهر و توران باز دانیدند. آفتاب در گریز بیشتاب خیش سالها بر بام دنیا پاکشان سر زد. ماهتاب بی نصیب از شبروی‌هایش همه خاموش در دل هر کوی و هر برزن سر به هر ایوان و هر در زد. آفتاب و ماه را در گشت سالها بگذشت، سالها و باز در تمام پهنه البرز این سراسر قله مغموم و خاموشی که میبینید و اندرون درهای برق آلودی که میدانید، رهگذرهایی که شب در راه میمانند نام آرش را پیاپی در دل کهسار میخوانند و نیاز خیش میخواهند. با دهان سنگهای کوه آرش میدهد پاسخ، میکندشان از فراز و از نشیب جاده ها آگاه، میدهد امید، مینماید راه. در برون کلبه میبارد، برق میبارد در روی خار و خاراسنگ. کوهها خاموش، دره ها دلتنگ، راه ها چشم انتظار کاروان با صدای زنگ. کودکان دیریست در خوابند، در خواب است همون روز. میگذارم کنده‌ای هیزم در آتشدان، شعله بالا میرود با سوز.